در سال سوم پادشاهی کوروش بزرگ، همسرش کاساندان بانویی از خاندان شاهی پارس دختری به دنیا آورد که نامش را ناهید گذاشتند. الهام گرفته از ایزد بانوی آب، پاکی و خرد. ناهید نه در حرمسرا که در کنار پدرش در میدان آموزش بزرگ شد. در کودکی خواندن اوستا، دانش ستاره شناسی، تاریخ ایلام و بابل و فنون شمشیرزنی را آموخت. در 13 سالگی در مناظره‌ای با وزیر دربار چنان استدلالی آورد که کوروش اون را مشاور کوچک نامید. در 15 سالگی در غیاب پدرش در شورش یکی از ساتراپی‌ها پیشنهاد سازش و وعده اصلاحات رو داد که بدون خونریزی پایان یافت. در 20 سالگی در کنار برادرش کمبوجیه فرماندهی بخشی از سپاه رو بر عهده گرفت. اما یک تفاوت بزرگ داشت. مردم، سربازان و حتی بزرگان اون رو نه به عنوان یک دختر، بلکه چون فرمانروایی می‌دیدن که شایسته تاج و تخته. سالها جنگیدم برای آینده این سرزمین. حالا زمان اون هست که میراثم رو به وارث بسپارم و من نه با رسم نیاکان که با چشم حقیقت وارث واقعی رو نگاه میکنم. فرمان روا، یعنی دخترتان؟ بله، ناهید از گوهر این سرزمین است و اگر زن است چه باک، مگر کوه و رود میان زن و مرد فرق میگذارند. در میان شعله‌های نیایش ناهید به عنوان شاهنشاه هخامنشی تاجگذاری کرد. نخستین زنی که فرمانروای رسمی یک امپراتوری شد، نه در افسانه‌ها که در تاریخ موازی. در امپراتوری من دانایی جنس نمیشناسه. دختران این سرزمین باید به خواندن و نوشتن، به حکمت و دانش ستاره ها دست یابند. اما با اون یمن این چنین اقدامی در تاریخ ما سابقه نداره. شاید مردم اون رو نپذیرند. پس وقت اون رسیده که مردم تاریخ تازه‌ای رو آغاز کنند. به عنوان یکی از اولین اقداماتی که ملکه انجام میداد تشکیل ارتشی از زنان بود، مثل ارتش افسانه‌ای والکری ها. این ارتش میتونست جایگزینی برای ارتش گارد سلطنتی باشه. این سرزمین از امروز دخترانی چون شیر خواهد شناخت. زره بپوشید، نه برای جنگ که برای نگهبانی از کشور، مردم و ملکه. تو فرماندهی لایق خواهی بود آتبه. از امروز گارد نقره پوش هخامنشی متولد خواهد شد. توی تاریخ خیلی از جنگ‌ها با شمشیر شروع شدن و با خرابی تموم شدن. اما این یکی فرق داشت. ناهید برخلاف پادشاهان قبلی نمیخواست فقط با زور تصمیم بگیره. اون باور داشت که زنها وقتی تصمیم میگیرن هم عقلشون رو به کار میندازن، هم دلشون رو. و همین باعث شد وقتی دو کشور در آستانه جنگ قرار بگیرن، ناهید راه مذاکره را انتخاب کنه. جنگی که قرار بود خون راه بندازه با گفتگو تموم شد. نه با شمشیر، نه با دیوار آتش، بلکه با حرف زدن، گوش دادن و درک کردن. شاید اگه مردی روی تخت بود همه چیز شکل دیگه‌ای پیدا می‌کرد. تخت جمشید همیشه جایی برای شاهان بود. ستون‌هایی برای فرمانروایی، کاخ‌هایی برای قدرت. اما برای اولین بار قرار شد قصری ساخته بشه. نه برای جنگ، نه برای سیاست، بلکه برای زنانی که قرنها توی حاشیه بودند. ملکه ناهید دستور ساخت قصری داد که نه فقط محل زندگی، که نمادی از حضور زن در قلب حکومت باشه. جایی که زنان بتونن آموزش ببینن، تصمیم بگیرن و آینده بسازن. ستونهاش از سنگ بود، اما پایه‌هاش از آرزو. تخت جمشید حالا داشت نیمه پنهان تاریخ رو با افتخار روم کرد. بزرگ بانوی من، ستونها به مانند بالهای عقاب طراحی شدند. روی دیوارها زنان نویسنده، پزشک، مشاور و فرمانده ترسیم میشن. مامان، اون منم؟ نه عزیزم، اما میتونه باشه. دشمن وقتی از بیرونه دیگه زن و مرد نمیشناسه، مرز نمیفهمه، تاج و تخت نمیشناسه.
وقتی خبر رسید که نیروهایی از شرق دارن پیشروی میکنن، دیگه بحث این نبود که کی حاکمه یا کی میتونه کشور رو حفظ کنه. ناهید و کمبوجیه، یکی با ذهنی تیز و دل نترس، اون یکی با تجربه جنگ و قدرت نظامی کنار هم ایستادن. اتحادی که نه از روی اجبار، که از روی درک متقابل بود. اون روز همه فهمیدن وقتی ایران در خطر، تنها راه پیروزی ایستادن کنار هم دیگه است، نه روبروی هم. همه چیز آماده است ناهید. تو ملکه‌ای، ولی آیا واقعاً میخوای خودت هم توی میدون باشی؟ مهم نیست که من ملکم. باید خودم هم توی میدون باشم و از مردم و کشورم محافظت کنم. تا دیروز جهان ایران رو با شاهانش میشناخت. حالا چشمها به زنی دوخته شده بود که امپراتوری رو اداره میکرد. از هند تا یونان، از مصر تا سرزمین‌های سرد شمالی، زمزمه ها پیچیده بود. در شرق زنی بر تخت نشسته. سفیران با حیرت حکمرانی رو میدیدن که با صلابت تصمیم میگیره و با دقت فرمان میده و مردمش با افتخار ازش پیروی میکردن. وقتی یک زن نماد اقتدار یک ملت میشه، فقط کشورش رو تغییر نمیده، بلکه جهان رو مجبور میکنه دوباره درباره قدرت تعریف تازه‌ای بنویسه. وقتی مسیر تاریخ با یک تصمیم تغییر کنه، همه چیز در زنجیره‌ای از اتفاقات نادیده شکل دیگه‌ای میگیره. وقتی کمبوجیه به جای مصر به شرق پرداخت، مصر سالها مستقل باقی موند. معابدی که قرار بود تخریب بشن پابرجا موندن. فرهنگ‌ها با هم درآمیختن، نه در آتش جنگ، بلکه در صلحی هوشمندانه. خشایارشا هرگز ناوگانش رو به دریا نفرستاد. دره ترموپیل خالی موند و آتن هیچ وقت در آتش نسوخت. در عوض معاهده‌هایی نوشته شد، جاده‌هایی ساخته شد و بازرگانان ایرانی به جای سپاهیان به اروپا رفتند. اسکندر اون به شرق اومد، اما نه برای جنگ. با امپراتوری روبرو شد که زنان و مردانش در اتحاد آنچنان مستحکم بودند که شمشیر رو بیفایده می‌کردند و تخت جمشید هیچگاه به آتش کشیده نشد. به جای خاکستر سالها بعد کاخهای دیگری به اون افزوده شد. هر بهار نوروز در اون جشن گرفته شد و کودکان در حیاط‌هاش بازی می‌کردند. پادشاهان و ملکه ها در تالارهای مرمرینش سوگند خوردن به مردمانش وفادار باشن. گاهی یک انتخاب میتونه آینده یک ملت رو دوباره بنویسه. در 30مین سال سلطنت ناهید، در بامداد یک روز بهاری، صدای ناقوس‌های آرام و ممتد از بلندترین برج‌های تخت جمشید برخاست. ملکه که سالها با درایت و صلابت سرزمین را اداره کرده بود، در سن 52 سالگی پس از یک بیماری طولانی مدت چشم از جهان فرو بست. گفته میشه آخرین شب پیش از مرگ در ایوان شمالی کاخ تچر نشسته بود و رو به دشت فقط یک جمله را زمزمه میکرد: اگر دوباره زایده میشدم، باز همراه پادشاهی را میرفتم. مردم پایتخت سوگوار بودند. اشراف و سپاهیان و حتی زنان روستایی از گوشه و کنار امپراتوری به پارس آمدند تا با او ودا کنند. پیکر ناهید طبق آیین باستانی در آرامگاه تازه ساز نقش جهان به خاک سپرده شد. مقبره در دل کوه با گنبدی زمین که برای خودش ساخته بود، اما هرگز گمان نمی‌کرد اینقدر زود ساکنش شود. از آن پس هر سال در سالگرد مرگش هزاران زن و مرد گرد آرامگاهش جمع می‌شدند و شمعی روشن می‌کردند برای ملکه‌ای که یادش همچنان زنده است و راهی که گشود هنوز ادامه دارد. شاید در آن تاریخ ما امروز واژه قدرت را نه مردانه که انسانی معنا می‌کردیم و شاید هنوز فرصت باشد، چون بعضی داستان‌ها هنوز می‌توانند از نو نوشته شوند.